بسم الله الرحمن الرحیم. عن امیر المؤمنین علیه السلام انه قال خذوا عنی کلمات لو رکبتم المطی فامضیتموها لم تصیبوا مثلهن. این 5 کلمه را، این 5 مطلب را از من فرا بگیرید. امیرالمؤمنین فرمود 5 کلمه ای که اگر هرچه سیر کنید در این دنیا نخواهید توانست بهتر از این کلمات رو پیدا کنید. کلمات حکمت آمیز. این 5 کلمه اینه: الا لا یرجو احد الا ربه. امیدی به غیر خدا نداشته باشد. پشت سر همه عوامل مادی اراده الهی را ببیند. گاهی همه وسایل مادی هم فراهم است اما نتیجه بخش نمی شود. همه این سلسله علل و معالیلی که در این عالم طبیعت گذاشته شده است، این قوامش و تأثیرش به اراده الهی است. این رو آدم بفهمه و امید او به خدا باشه، امید او به این عوامل ظاهری، یعنی به این جسمهای بی روح، این کالبدهای بی جان نباشه. همه این علل و عوامل بدون اراده الهی کالبدی هستند بی جان. جان اونها، روح اونها، حقیقت اونها عبارت است از اراده الهی. پس در همه چیز دنبال امید به خدا باشید. این یک خیلی کار انسان رو آسان و گوارا میکنه. ولا یخافن الا ذنبه. از هیچ چیز هم جز گناه خود نترسه. این گناه آثار دنیوی و اخروی داره. یعنی ما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم، این همون گناهان ماست، خطاهای ماست. ما هستیم که با سوء تدبیر خودمون، با سوء عمل خودمون، با تنبلی خودمون، با دخالت دادن هواهای نفسانی خودمون کارها رو خراب میکنیم. میوه تلخ او کام ما رو تلخ میکنه. پس اونچه که باید از او بترسیم واقعا او خطای خود ما، گناه خود ما، تخلف خود ماست. ولا یستحیی العالم اذا لم یعلم ان یتعلم. شخصی که عالم است اون چیزی که نمیدانه خجالت نکشه از این که او رو بیاموزه. بله، مرحوم کیوان سمیعی می‌نویسه تو این کتابش، مرد با فرهنگ فریخته‌ای بود به قول امروز. مرحوم کیوان سمیعی اخیراً چند سال پیش فوت. میگفت مرحوم حاج آقا حسین قمی آمد کرمانشاه در سفری که از عتبات آمده بود برای زیارت و برمیگشت. مرجع تقلید بود دیگه اون وقت مرحوم آقای قمی، حاج آقا حسین قمی. یک مسئله‌ای در قبله رو محل اختلاف شد بین علما. مرحوم اون سردار کابلی معروف که اهل نجوم و این چیزها بود، او آمد نشست برای حاج آقا حسین شرح داد. میگه من تو مجلس بودم، دیدم حاج آقا حسین وقتی فهمید که این مرد واردی است، مثل یه شاگرد، با اینکه سردار کابلی هم سنن هم رتبه علمیش
رتبه حوزه‌ایش خیلی پایین‌تر از مرحوم حاج آقا حسین بود. البته اونم عالم بود، فاضل بود. حاج آقا حسین مثل شاگرد گفت شما فردا هم تشریف بیارید. فردا هم آمد برای شرح داد مسئله رو در باب قبله و تبیین کرد برای شما عالم هستید اما این مطلب رو وقتی نمیدانید از اینکه برید یاد بگیرید شرم نکنید. چهارم ولا یستحیی اذا سئل عما لا یعلم ان یقول الله اعلم. یه چیزی هم که ازتون پرسیدن وقتی نمیدانید خجالت نکشید از اینکه بگید من نمیدونم خدا میدونه. حالا تو این روایت داره الله اعلم، یه روایت دیگه با یه سند دیگری همین مطلب نقل شده ان یقول لا اعلم داره، اونم تو همین صفحه است. آدم چیزی که نمیدونه خجالت نکشه از این که بگوید که من نمیدانم اون رو. این که علم را با جهل مخلوط نکنه. این علم، فضای علم را با جهلان خیلیا از این کسانی که مدعیان علم هستند در عرصه های مختلف، اینا وقتی یه چیزی رو نمیدونن ننگشون میکنه که بگن نمیدونیم، رشته ما نیست، کار ما نیست، بلد نیستیم، تحقیق نکردیم، درسش نخوندیم. ننگشون میکنه که اینو بگن. یه چیزی حتما در جواب افاده میکنن غلط. یعنی جهل رو میریزن توی عرض کنم که عرصه و سفره علم مخلوط میکنن، علم خراب میکنن. این 4 تا. پنجمی واعلموا، پنجمی هم اینه ان الصبر من الایمان به منزلت رأس من الجسد. همه چیز ایمان صبر است. ولا خیر فی جسد لا رأس له، یعنی مرده. صبر یعنی تحمل کردن، استقامت کردن، پای فشردن در راه صحیح. این رو بهش میگن صبر که اینم پشتوانه همه حرکت ها و تلاش های انسان صبره. صفحه 315.